آغاز یک هفته دیگر رو با ما شما بینندگان عزیز شد باش میگویم. امروز 27 ینور و ساعت با وقت پراگ 7 صبح است و فرصت است که من برایتان اخبار تاجیکستان و جهان رو معرفی میکنم. برای آنکه روزتان رو با رادیو آزادی شروع میکنید البته مینت دارم. روی دوشنبه چنوخ که روز 26 ینور با سبب فرامدن ترما موقتا بسته شده بود دیگر بار بازگردید. دلیری عبدالله سخنگوی شرکت ایرس مسئول نگاهبین و جمع‌آوری پول در این رو گفت صبح یکشنبه در این مسیر مقدار زیادی ترما فرآمده حرکت ماشین ها را غیر ممکن کرد، اما حالا را از ترما پاک کرده شده است. برخی از ساکنان از بسته بودن را و زود پاک نشدن مسیر از ترما تنقید کرده بودند. آنها همچنین از گرانی نرخ بلیط هواپیما از خود جان به دوشنبه روزی نیستند. روی دوشنبه چنوخ یگانه روی زمین است که پایتخت را با شمال کشور میپیوندد. هر سال در فصل زمستان به سبب فرآمدن ترما در این راه چندین نفر جان میدهند. 70 نفر با گناه آمادگی به آشوب در زندان‌های تاجیکستان محکوم شده. پرونده بیش از 30 نفر دیگر با عین اتهام در حال بررسی بوده است. یوسف رحمان داستان کل تاجیکستان این رقم‌ها را روز 24 ینور در جواب به سوال اعضای مجلس ملی درباره مبارزه با تروریسم به زبان آورد، اما دقیق نگفت که این افراد برای آمادگی به آشوب در مبحث رقم 1 دوشنبه در ماه ایون سال گذشته دارند یا در آشوب در زندان‌های شهر خوجند و وحدت. دوستان کل تاجیکستان گفت آنها در مجموع پرونده بیش از 100 نفر را با عیب تحریری با جنایت‌های آشکار شده در زندان‌ها به دادگاه فرستادند. در دو آشوب در زندان‌های شهر خوجند و وحدت بیش از 50 نفر کشته شدند که در میانشان زندانبان‌ها نیز هستند. مقامات هر دو آشوب را کار دست جنگجویی دویش دانستند و این گروه دهشت‌افکن نیز مسئولیت را پذیرفت، ولی گروه یا سازمان‌های مستقل هنوز امکان تحقیق بی‌طرفی حادثه‌ها را ندارند. مسئولان سفارت تاجیکستان در چین روز 26 ینور در پیامی از دانشجویان تاجیک در آن کشور خواستند طلبات مقامات چین را درباره رعایت ترتیبات جوری درباره کرونا ویروس بچون چرا اجرا کنند. در ادامه آمده است اگر ضرورت واقعی برآوردن دانشجویان خارجی از مضافات خوبی به میان آید و چنین تصمیم در سطح مقامات چینی گرفته شود، سفارت تاجیکستان این مسئله را با حکومت چین حل و فصل خواهد کرد. مقامات سفارت شماره دانشجویان تاجیک را در مضافات خوبی اشکار نکردند. قبلا برخی از دانشجویان تاجیک در ووهان بر رادیو آزادی گفتند بیشتری وقت خود را در خوابگاه میگذرانند. برخی آنها در نامه بر رادیو آزادی نوشتند وضعیت در این مملکت متشنج است، میخواستیم به وطن برگردیم اما نرخ بلیط هواپیما به دوشنبه به‌نهایت گران شده است و امکان بازگشت را نداریم. مقامات تاجیکستان آخر هفته گذشته اعلام کردند که پرواز هواپیماها از دوشنبه به چین موقتا قطع شده است. این بیماری تاکنون جان 80 نفر را گرفت و نزدیک به 2300 کس در چین به آن گرفتار شدند. سی جین پین رئیس جمهوری چین گفت کشورش توانایی این را دارد که در نبرد به ضد این بیماری موفق شود. کاتب دولتی آمریکا مایک پامپئو تصمیم دارد هفته روان در دایره یک سفر از بریتانیا، اوکراین، بلاروس، قزاقستان و ازبکستان دیدن کند. پامپئو در قزاقستان برای تایید صلح، شکوفایی و امنیت در آسیای مرکزی با پرزیدنت قاسم جمعت توقیف، پرزیدنت پیشین نورسلطان نظربایف و وزیر امور خارجه آن کشور دیدار و گفتگو میکند. کاتب دولتی آمریکا روزهای 2 و 3 فوریه برای اظهار جانبداری واشنگتن از اصلاحات جاری در ازبکستان صاحب اختیاری و تمامیت ارضی این کشور با پرزیدنت شوکت میرزیویف و وزیر امور خارجه عبدالعزیز کاملوف ملاقات خواهد کرد. همچنین در شهر تاشکند با وزیران امور خارجه تاجیکستان، قزاقستان، قرقیزستان، ترکمنستان و ازبکستان واخورده جانبداری آمریکا را از رشد آسیای مرکزی در دایره شکل 3-5-1 بیان میکند. قرار بود سفر پامپئو به این کشورها اول ماه ینور صورت بگیرد، ولی به دلیل تشنج افزود در خاورمیانه به تأخیر افتاد. شماره قربانیان زلزله اخیر در ترکیه به 35 نفر رسیده. زمین لرزه 6.8 درجه شام 24 ینور شرق ترکیه را تکان داد. در این حادثه بیش از 1200 نفر زخمی شدند. حکومت ترکیه میگوید در پی زلزله که شبانه اتفاق افتاد بعضی از خانه‌ها خراب شده، مردم در زیر ویرانه‌ها ماندند. به گفته مقامات وزارت امور داخلی ترکیه، گروه‌های نجات قربانیان زلزله را از زیر ویرانه‌ها بیرون کشیدند، اما تا هنوز 10 نفر ناپدید هستند. زلزله را در سوریه، لبنان و ایران هم احساس کردند. ترکیه در این منطقه زلزله خیز قرار دارد و در سال 1999 در نتیجه یک زمین لرزه شدید هزارها نفر جان باخته و خانه‌هایشان را از دست داده بودند. رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ ماه اوگوست گفته است می‌خواهد
تا زمانی که اوکراین در تحقیق فعالیت‌های رقیبان سیاسیش کمک نکند اختصاص کمک نظامی به آن را باز دارند. در این باره روز 26 ینور نشریه نیویورک تایمز گزارش داد. نشریه یک دستخط جان بولتون مشاور سابق امنیتی حکومت دونالد ترامپ را تصویر کرده است که برای ارزیابی قبل از نشر به حکومت کاخ سفید فرستادند. کاخ سفید هنوز این مسئله را توضیح نداده است. گروه وکیلان دفاع دونالد ترامپ روز 25 ینور در محکمه پرونده اعلان ناباوری در سنت آمریکا گفتند که هیچ دلیل وجود ندارد که دونالد ترامپ از اوکراین خواسته است فعالیت‌های رقیبان سیاسی او از جمله جو بایدن رقیب احتمالی‌اش در انتخابات آینده رئیس جمهور را تحقیق کند. پسر جو بایدن در گذشته عضو شورای مدیران یک شرکت انرژی اوکراین بوده است. مقامات افغانستان میگویند در نتیجه حمله‌های هوایی در ولایت بلخ 7 نفر کشته شدند. به گفته مقامات در نتیجه ضربه‌های هوایی در دنیای بلخ در روز 25 ینور 3 زن و 4 کودک جان دادند. صدها نفر بعد این حادثه روی اصلی به نایه را بسته و در نزد قرارگاه حکومت جمع آمدند و طلب کردند که حادثه تحقیق شود. نیروهای افغانستان به ضد جنگجویان طالب در ولایت بلخ عملیات انجام می‌دهند. این ولایت با تاجیکستان، ازبکستان و ترکمنستان هم مرز می‌باشد. بازم برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. مسئولان کمیسیون مرکزی انتخابات و رایپرسی تاجیکستان یا خود کمیرت گفتند که خبرنگاران میتوانند جریان آوازدهی را در انتخابات پارلمانی ماه مارت ثبت کنند ولی در حدود نقطه‌های رایدهی نظرسنجی یا اگزیت پول منع میباشد. اکادمیک ناصرجان سلیمی عضو دائمی کمیر روز 24 ینور در نشستی در دوشنبه گفت خبرنگاران یا نمایندگان سازمان‌ها میتوانند بیرون از حدود قطعه رایدهی نظر آوازدهنده را بپرسند. زود کمیسیون تلاش میکند انتخابات شفاف برگزار شود و خبرنگاران در انعکاس این روند مهم سیاسی تاجیکستان نقش عمده دارند. اما عوض نظر کارشناسی کمیر گفت طبق قانونگذاری تاجیکستان مداخله خبرنگاران بر روند انتخابات بخصوص تبلیغ رای دهندگان برای آوازدهی نامزد جرم دانسته شده. خبرنگاران با تصمیم کمیسیون انتخاباتی از محل آوازدهی بیرون کرده می شوند. تو انتخابات پارلمانی در تاجیکستان بیش از یک ماه دیگر مانده است. انتظار می رود روند انتخابات پارلمانی را حدود 500 ناظر خارجی نظارت کنند. حاجی اکبر اودینایف پسر 19 ساله محمود اودینایف معاون رئیس حزب سوسیال دموکرات تاجیکستان را در بازداشتگاه ساخر و در مسکو پیدا کردند. پیشتر اودینایف خبر داده بود که پسرش از 19 ینور باز بی‌درک است. نگرانی او از آن بود که چند هفته قبل گویا مقامات تاجیکستان از دوستان پسرش درباره حاجی اکبر معلومات خواستند. مقامات در این باره چیزی نگفتند. با اطلاع رحمت الله ظاهرов رئیس حزب سوسیال دموکرات تاجیکستان اودینایف تا 10 روز دیگر در بازداشتگاه سپس امکان پیدا میکند که بلیط گرفته به جای زیستی دائمی‌اش یعنی تاجیکستان برگردد. با این حال دقیق نیست که پسر محمود اودینایف با چه اتهام به بازداشتگاه ساخر و برده شده است. مقامات روسیه اساساً مجرمین تاجیک را با اتهام حقوق بیرونکنی ماموری از جمله نقض قاعده‌های بود و باش به این مرکز انتقال می‌دهند. محمود اودینایف از حساب حزب سوسیال دموکرات تاجیکستان نامزدی‌اش را به انتخابات پارلمانی ماه مارت امسال پیشنهاد کرده است. و بینندگان عزیز طبق قرب اسعار خارجی برای امروز که از طرف بانک ملی تعیین شده است $1 9.69 درهم است. یک یورو 10.69 درهم و 1000 روبل روسی برابر می باشد به 156 سومونی. تشکر میگویم که تقریبا 9 دقیقه ما را تماشا کردید و با خبرهای بیشتر ما شما را در دوام روز منتظر میشویم و سپاس میگویم که ما را همیشه همراهی میکنید و صحبتان را با آزادی ویدیو آغاز میکنید. روزی با برای داشته باشید و خدا نگهدارد.